بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همانطوری که ملاحظه می‌فرمایید با برنامه حقوق زنان در اسلام در خدمتتان میباشم. در نشست گذشته به اتفاق یکدیگر در مورد جانبی از حقوق زنان، در مورد زمینه ای از زمینه‌های مرتبط به حقوق زنان در اسلام بحثی آغاز و شروع نمودیم. بحث حقوق مادر در اسلام. در نشست گذشته مسائلی در مورد حقوق مادر در اسلام عنوان شد و بیان شد بر اینکه یک زن مسلمان پس از اینکه در واقع ازدواج کند و ازدواج عنوان شد در نشست‌های گذشته به عنوان یک حقی از حقوق زنان می باشد. پس از اینکه یک بانوی مسلمانی در واقع ازدواج کند و بر حسب میل و اراده و در واقع انتخاب شایسته‌ای که داشته باشد در مورد انتخاب همسر آیندهش، و این حق در اسلام به او داده شده تا اینکه در مورد انتخاب همسر اکراه و اجباری بر او اعمال نشود. پس از اون وارد مرحله دوم شدیم بر اینکه حقوقی بعد از اجرای عقد نکاح مترتب می شود که بایستی اون شوهر بنا به قوانین شرعی و قوانین وضعی بایستی رعایت شود. مورد سوم به اینجا منتقل شدیم که یک بانوی مسلمان اینجاست که در نهایت پس از ازدواج کردن امیدش و آرزویش این است که به قافله مادران ملحق شود، چرا که مادر شدن و مادر بودن در دین مبین اسلام یعنی در واقع یک فضیلت عظیمی می باشد، یک جایگاه و منزلتی است، یک منقبتی می باشد که در قرآن کریم و سنت پاک نبوی در مورد قشر مادران ارائه شده. به اینجا رسیدیم بر این که حقوق مادران در دین مبین اسلام بسیار بزرگ می باشد و بعد از حق الله و رسولش حق مادر بایستی رعایت شود. یعنی اینکه یک فرزند پس از ادای حق آفریدگار جهان و پس از حق سرور بشریت علیه السلام الزاماً شرعاً بر او واجب می باشد که حق مادرش رعایت کند. با توجه به روایت های زیادی در مورد حقوق مادران در اسلام که بر زبان پاک و شیوای رسول الله علیه السلام ثابت شده است، روایت هایی که هر کدام از اونها در واقع حقی از حقوق مهم مادران ثابت میکنند. در نشست گذشته عرض شد بر این که اون فرزندی که میخواهد و در واقع امیدی داشته باشد و آرزویی دارد بر این که در آینده در جهان آخرت روسفید باشد و خودش را از جهنم دور کند و وارد بهشت شود، اینجاست که بایستی حق مادر خودش رعایت کند. بنا به فرموده رسول الله علیه السلام فلزم رجلیها فثم الجنه، ملازم پای مادرت باش، پابوس مادرت باش، حقوق اون را رعایت کن، چرا که در نتیجه این مادر است که میتواند تو را وارد بهشت کند.
در نتیجه این مادر است که میتواند تو را از شر دوزخ نجات دهد. و در روایت دیگری رسول الله علیه السلام بیان فرمودند که حقوق مادر در واقع بسیار زیاد می باشد و در زمانی که از او سؤالی مطرح می شود و از او سؤالی درخواست می شود که در جانب حقوق راهنمایی و ارشادی داشته باشند، اینجاست که در مورد حق مادر 3 مورد اشاره فرمودند و فرمایش دادند که مادرت داشته باش، مادرت داشته باش و مادرت داشته باش. چرا در اسلام در واقع حق مادر این همه در واقع با عظمت بیان شده؟ چرا در دین مبین اسلام، چه در قرآن، چه در سنت، چه در بین اجماع اهل علم، یک نوع اجماعی است بر این حق، هیچ فرد عاقلی در واقع در این مورد شک و شبهه‌ای ندارد و یا اختلاف نظری ندارد بر این که حق مادر حق عظیمی است. حق مادر حق بسیار بزرگی می باشد. چرا که اگر خوب دقت کنیم، همین مادر کسی است که در واقع از همان ابتدای حمل و بارداری متحمل مشقات زیادی می شود. از همان ابتدای منعقد شدن همون نطفه در رحم این مادر، اینجاست که این مادر دچار افسردگی می شود، فشارهای روحی روانی بر او تسلط می شود، آزار و اذیت‌های روحی روانی در واقع در مورد او صدق می کند. اینجاست که درد و رنج‌های زیادی متحمل می شود از همان ابتدای حمل و همون بارداری. خب این همه در واقع متحمل شدن درد و رنج‌ها خودش اجر و پاداش عظیمی دارد. این یک مورد. مورد دوم، آیا این درد و رنج‌ها در همان ابتدای منعقد شدن همون نطفه یا همون ایجاد حمل و بارداری تمام شد؟ نه، تمام نمی شود. این سختی ها، این دشواری ها، این درد و رنج ها، این افسردگی ها ادامه دارد. مدت این همه 9 ماه تمام، 9 ماه کامل در واقع اینجاست که این مادر در شکم خودش یک فردی به عنوان همان جنین حمل می کند. توجه بفرمایید که این همه مدت زمان بسیار زیاد، 9 ماه تمام، حال در واقع ساعاتی و یا روزهای کمتر و یا بیشتر، اینجاست که این مادر شب و روزی ندارد. و توجه بفرمایید که این مادر در این مدت زمان چند ماه حمل و بارداری چه غذاهایی که خودش در واقع از مصرف و از میل اون محروم می کند و چقدر بیتابی می کشد و چقدر باعث آه و ناله بکشد. خب این مدت 9 ماه حمل و بارداری، آیا باز هم الان این همه سختی ها و دشواری ها و درد و رنج ها تمام شد؟ باز هم هنوز ادامه دارد. اینجاست که زمان زایمانی و وضع حمل میرسد و این در واقع اینجاست که یک مرحله زندگانی و در واقع یا اینکه مردگانی می باشد. شرایط بسیار سختی می باشد، دشوار می باشد، درد و رنج‌های زیادی می باشد که اصلا در اینجا یک مادر در نهایت مرگ را به چشم خودش می بیند، آیا زنده بماند و یا اینکه بمیرد. اما باز هم
در اینجا این همه درد و رنج ها خاتمه نمییابد. الان مرحله تربیت این جنین میرسد. از همان ابتدای تولد این جنین توجه بفرمایید که مادر تمام وقتهای خودش هزینه آسایش فرزند خودش میکند. این همه بیتابی میکشد، این همه گرسنگی میکشد، تشنگی میکشد، درد و رنجی میکشد تا اینکه در نهایت بتواند به فرزند خودش برسد. هم و غمش این است که آسیبی به فرزند نرسد، خودش را فراموش میکند. این همه سختی ها و دشواری ها و دردهایی که متحمل شده به باد فراموشی می سپارد. الان تمام در واقع ذکر و وردش و هم و غمش این است که این فرزند سالم از آب در بیاد، این فرزند در واقع سالم باشد، به او آسیبی و گزندی نرسد. و مرحله در واقع شیرخوارگی و الاخره. پس این همه در واقع توجه بفرمایید، از همان ابتدای حمل و بارداری تا در نهایت تربیت این فرزند تا چند سالگی، اینها همه در واقع مدت زمانی هستند که این مادر زحمات زیادی متحمل می شود. پس به این نتیجه می رسیم بیهوده نیست که زمانی که گفته می شود بعد از حق الله و رسولش علیه الصلاة و السلام حق مادر می باشد. بیهوده نیست که زمانی که رسول الله علیه الصلاة و السلام می فرمایند در مورد حق مادر امک امک امک. پس بیهوده نیست زمانی که به طور عموم در دین مبین اسلام برگرفته شده از فرمایشات الله ذوالجلال و برگرفته شده از فرمایشات سرور بشریت علیه الصلاة و السلام بر این که بهشت زیر پای مادران می باشد. از این بابت که حقوق یک مادر در دین مبین اسلام بسیار بزرگ می باشد و اینجاست که با توجه به این همه حقوقی که در مورد قشر مادران بایستی رعایت شود، اینجاست که یک فرزند نمیتواند برخلاف فرموده رب العالمین، فرموده پیامبر علیه الصلاة و السلام در مورد مادرش در واقع عملی از او سر بزند. هر نوع در واقع اظهار نارضایتی و یا اسباب خشمگین شدن مادر از طرف فرزندی فراهم شود گناه می باشد. و اینجاست که دین مبین اسلام به این امر مهم توجه خاصی دارد. توجه بفرمایید که در این مورد یک داستان منحصر به فردی روایت شده است. داستانی معروف است به در واقع ماجرای اویس قرنی. رسول الله علیه الصلاة و السلام در مورد این شخص فرمایشی داشتند و فرمودند که به شاگردان خودش، به صحابه کرام رضی الله عنهم فرمایش دادند که در آینده اگر با این شخص ملاقاتی داشتید و این شخص را مشاهده نمودید، از او درخواست دعا کنید، از او بخواهید که برای شما طلب مغفرت کند. توجه بفرمایید، برای ابوبکر و عمر و دیگر اصحاب چنین فرمایش میدهند. و اینجاست که زمانی که سیدنا عمر رضی الله عنه خلیفه مسلمی بودند، این شخص اویس قرنی در یمن زندگی میکردند و پیامبر علیه الصلاة و السلام این فرمایش داده بودند هر گروهی که از یمن به مدینه مشرف می شدند،
حضرت عمر رضی الله عنه در واقع از اونها به استقبال اونها میرفت و میگفت که افیکم اویس، آیا در میان شما اویس نامی وجود دارد؟ میخواهد که همان فرمایش نبوی علیه السلام تطبیق کند، میخواهد که در واقع فرمایش نبوی در مورد خودش اجرا کند. این معجزه بزرگ نبوی میخواهد که ببیند که این فرمایش نبوی علیه السلام که در مورد این شخص صورت گرفته به چه معناست، چه اعمالی انجام داده اویس که در نهایت رسول الله علیه السلام به عمر و غیره رضی الله عنهم میفرماید که اگر اویس ببینید این وقت را غنیمت بشمارید و از او درخواست دعا کنید برای خودتان و برای دیگران و امت اسلامی. توجه بفرمایید. و حتی رسول الله علیه السلام به اونها چنین میفرمایند که این اویس در واقع علامت و نشانه خاصی هم دارد. حتی در مورد نشانه این شخص به شاگردانش معرفی میکنند. و اینجاست که در نهایت حضرت عمر رضی الله عنه پس از اینکه بارها تکرار می شود و گروه هایی که از یمن می آمدند از اونها این سوال مطرح می کند که آیا در بین شما چنین نامی هست، تا در نهایت تعجب می کنند. بعضی از اینها می گویند که خب این اویس یک انسان عادی می باشد، ما را ترک و رها کردیم، چوپانی است بیش نیست. اما باز هم حضرت عمر اصرار میکند که با او ملاقاتی داشته باشد، چرا که فرمایش نبوی علیه السلام نمیتواند بیهوده و عبث باشد، وحی است. و اینجاست که در نهایت حضرت عمر موفق میشود که با اویس ملاقاتی کند. اما در نهایت عرض کنم چه چیزی باعث شد که رسول الله علیه السلام در مورد اویس چنین فرمایشی داشته باشند؟ پرستاری اویس از مادرش، احترام و بزرگداشت اویس از مادرش. اویس می توانست مادرش ترک و رها کند و به مدینه بیاید و با پیامبر علیه السلام ملاقاتی داشته باشد و در واقع بینایی او با رؤیت پیامبر علیه السلام مشرف و منور شود. اما اویس تمام کارهای خودش را ترک و رها کرده و در خدمت مادرش بوده است. این خدمت رسانی اویس به مادرش در نهایت باعث شد که پیامبر علیه السلام در مورد او چنین فرمایشی داشته باشند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.